سلام، من مطهره هستم و به کانال یوتیوب من خوش اومدید. توی سری ولاگ جدیدم قراره با هم سفر کنیم به بخش‌های کمتر شناخته شده کشور ترکیه. این سفر اولین سفر تنهایی من به خارج از کشور بود که 34 روز طول کشید و برام پر از چالش و تجربه‌های جدید بود. در قسمت‌های قبل به شهرهای جنوبی ترکیه، پاموکاله و بونیه سر زدم و در این قسمت قراره با هم به آنکارا، پایتخت ترکیه سفر کنیم. من از طریق کوچ سرفینگ با دختر ترک آشنا شدم که اتفاقا اخیراً هم به ایران سفر کرده و امروز قرار داریم که همدیگر ببینیم. قرار ما توی محله اولوس بود. اولوس که به معنی ملت قدیمی ترین محله آنکاراست که قدمتش به دوران هیتیا برمیگرده و یه مرکز سیاسی تجاری بوده. بعد از هیتیا هم حکومت‌های دیگه‌ای مثل رومی‌ها، سلجوقیان و عثمانی‌ها در اون حضور داشتن و بناهای مختلفی ازشون به جا مونده. اینجا موزه جمهوریته که به اسم پارلمان دوم هم معروفه و از پارلمان دوم تا 11ام جمهوری ترکیه توی این ساختمون فعالیت می‌کردن و محل خیلی از تصمیمات و اصلاحات مهم ترکیه بوده. الان هم به موزه تبدیل شده و گنجینه‌ای از وسایل مختلف پارلمان و همینطور شخص آتاتورک در اون به نمایش گذاشته شده. ایش بانک اولین بانک ترکیه است و این ساختمون هم سومین ساختمون ایش بانکه که الان به موزه تبدیل شده و دیدنش برای من خیلی جذاب بود. معماری ساختمان الهام گرفته از معماری‌های سلجوقی، عثمانی و حتی آرت نووه که ساختمان ویژه‌ای در دوران خودش بوده. موزه هم از بخش‌های مختلفی تشکیل شده که قراره با هم دیگه بریم توش سرک بکشیم. اینجا بخش صندوق اماناتشونه که این صندوقا رو به امانات می‌گرفتن، چیزایی که می‌خواستن داخلش می‌ذاشتن، قفل می‌کردن و می‌رفتن. همراه دوستام قدم زنان رفتیم به سمت مسجد حاجی بایرام که اتفاقا هم نماز جمعه برپا بود و هم داشتن اکرام میدادن. لقمه؟ کم کم تپه رو بریم بالا و بریم سمت قلعه آنکارا. قلعه آنکارا 2 حصار خارجی و داخلی داشته که با عبور از دروازه و ورود به حصار اول شکل محل کاملا تغییر میکنه. کوچه‌هاش پر از سوغاتی فروشی، مغازه‌های محلی و کافه‌های دنجه. بعد از عبور از حصار دوم اگه مسیر رو ادامه بدیم به بلندترین نقطه قلعه میرسیم که دید خیلی خوبی به آنکارا داره. همونطور که میبینید خونه‌های اطراف قلعه روی شیب تپه ساخته شده بودن. اکثر این خونه‌ها تا چند سال پیش فرسوده بودن و داشتن از بین میرفتن و یه جورایی به زاغه‌نشین تبدیل شده بوده. اما بعد شروع می‌کنن به بازسازی این خونه‌ها و بخش زیادی از اونها تا امروز بازسازی شده و محله کاملاً تغییر شکل پیدا کرده. یکی از بناهای شاخص این محل جایی که الان به موزه رحمیکوچ تبدیل شده. این موزه 2 کاروانسرای قدیمی قرن 16می بوده که 2 طبقه روی زمین و یه دونه هم زیر زمین داره. در طبقه همکف کسب و کارهای قدیمیشون رو نشون دادن مثل نجاری، کفپاشی، رویگری که به نظرم به خصوص برای بچه‌ها خیلی میتونه جذاب و جالب باشه. طبقه بالا هم کلکسیون خود خانواده کوچ و بنیاد کوچه مثل اسباب بازی‌ها، وسایل قدیمی غواصی، وسایل نقلیه و خیلی چیزای دیگه که اینا هم واقعا دیدنشون جذابه. زیرزمین هم بخشش به پزشکی اختصاص داده شده مثل انواع وسایل و تجهیزات و کتاب‌های قدیمی پزشکی و بخشش هم به کشاورزی اختصاص داده شده. خب من یه دستگاه پیدا کردم که 4 لیر بهش سکه میدی، بعد با این سکه ها یه سکه این طرحی به تحویل میده. از خیلی دارم بخواد تستش کنم. خب حالا باید اینو اینقدر بچرخونم تا سکه‌ای که میخوام بیاد، ولی تا جایی که میدونم این خیلی سفته. خب من همین الان از دوستام جدا شدم
دوستای ترکم و خیلی خوشحالم، خیلی بهم خوش گذشته و به نظرم یکی از بهترین تجربه‌هایی که آدم میتونه تو سفر داشته باشه همین دوست شدن با آدمای محلیه. چون واقعا خب این که آدم با توریست هم دوست بشه تو سفرش خیلی جذابه، ولی تا زمانی که با محلی‌ها دوست نشی اصلا انگار چهره واقعی اون کشور و مقصد نمیبینی. احتمالا تجربه نابتری آدم خواهد داشت. امروز من با دوستام گذشت و خیلی خوش گذشت. اولین هاستل آنکارای من در محله کیزیلای بود. این محله یه جورای قلب تپنده آنکاراست و مرکز سیاسی اقتصادی اجتماعیش محسوب میشه. یه محله شلوغ و پر جنب و جوش با خیابون‌های عریض و البته پر از مراکز خرید، کافه و رستورانه. از سخت‌ترین تصمیم‌ها اینه که وقتی یه جایی راحت نیستی به هر دلیلی، راحت نیستی، احساس امنیت نمی‌کنی یا هر چیزی، با تمام خستگیت، با تمام اینکه باید یه بار سنگین رو دوباره جمع کنی راه بیفتی، تصمیم بگیری که نمونی، جابجاشی و شرایط برای خودت درست کنی. و خب من بعد از یه روز موندن تو این هاستلی که بودم، چون حس خوبی نداشتم دارم میرم دنبال یکی دیگه که امیدوارم بعدی گزینه بهتری باشه، ولی حتی اگه اونم گزینه خوبی نباشه برای روز سوم باز جابجا میشم. خب من رفتم هاستلم عوض کردم، اومدم بیرون. اینجا هم جاش باحال بود، خیلی خوشم اومد. محلش هم کلا یه جای دیگه است، خیلی آرومتر از جای قبلیه و خلوت‌تره و پر از کافه است، اینش باحاله. ولی خب یه بدی که داشت، مثلا این اولین باری بود که من زودتر از ساعت چکین که مثلا 2 معمولا رسیدم جایی و به هم اجازه استفاده ندادن. بهم گفت برو ساعت 2 بیا میتونی استفاده کنی و اینکه حتی اجازه نداد من خوراکیام بذارم تو یخچال. اینش خیلی بد بود برام. ولی خب حالا فضاشو خوشم اومده. اگه خوشم بیاد که میمونم و یه چند روز اونجا هستم. اولین مقصد امروز آرامگاه آتاتورک. مصطفی کمال پاشا معروف آتاتورک نه تنها اولین رئیس جمهور ترکیه، بلکه کسی بود که با اصلاحاتی که انجام داد ترکیه رو به سمت مدرنیته و سکولاریسم برد و جمهوریت رو در ترکیه پایه‌گذاری کرد. آتاتورک در 10 نوامبر 1938 از دنیا میره و پیکرش رو بر فراز تپه‌ای در آنکارا به خاک میسپارند. خب مثل اینکه من روز فارغ التحصیلی دانشجوهاشون اومدم. این آرامگاه که به اسم آنیتکبیر میشناسنش، علاوه بر آرامگاه آتاتورک، موزه بسیار بزرگم داره. داخل این موزه گنجینه‌ای از وسایل شخصی آتاتورک، هدایا، مدال‌ها و شرحی از زندگی، فعالیت‌ها و اقدامات آتاتورک به نمایش گذاشته شده. الان از موزه اومدم بیرون. خیلی به نظرم موزه جذابی بود. خود ساختمونش هم من خیلی دوست دارم، یعنی در این سادگی اون اقتداری که باید داشته باشه رو داره. واسه که خیلی جذابی بود برام. پارک بسیار وسیعی هم اطراف آنیتکبیره به اسم پارک صلح که هم دید خوبی به آنکارا داره و هم حس و حال خیلی خوبی داره. من دارم میرم به سمت جای بعدی که میخوام ببینم، ولی کلا این 1-2 روز خیلی فیلم و عکس و اینا نگرفتم و اینا، انگار اینکه میخوام برگردم یکم حالم رو گرفته، برای همین خیلی حالا چیزی نگرفتم. به هر حال هر سفری همینه دیگه، یعنی هر سفر یه روزی تموم میشه، هر جایی رو باید دل بکنی بری جای بعدی، نمیتونی بمونی هر چقدر هم که بهت خوش بگذره. محله هامامونو یکی دیگه از محله‌های قدیمی آنکاراست که من خیلی هم حال و هواشو دوست داشتم. این محله در گذشته چشمه و حمام‌های زیادی داشته و به خاطر همین هم به هامامونو معروف شده. من هم در سفرم به یکی از قدیمی‌ترین حماماشون که هنوز فعال سر زدم. حمام کاراجابه که طبق گفته خودشون متعلق به قرن 15 و تجربه یه حمام کاملا سنتی ترکی رو بهتون میده. من همین الان از این حمام اومدم بیرون و به نظرم تجربه حمام ترکی اینجا که سنتی و قدیمی بود
یکی از بهترین تجربه هایی بود که توی ترکیه داشتم. عالی بود، عالی. اینجا هممونوه. توی محله کلی هم موزه و بناهای قدیمی و کافه‌های خوب پیدا میشه. یکی از این موزه ها که من ساعت‌ها توش غرق شده بودم، موزه میراث فرهنگی ناملموس آنکاراست. توی این موزه خیلی از سنت‌ها، آداب و رسوم مردم ترکیه، داستان‌ها، صنایع دستی، بازی‌ها و خلاصه هر چیزی که بخواید در مورد فرهنگ مردم ترکیه بدونید به نمایش گذاشته شده. اینجا آشپزخونه است که برای من توضیح دادن. خب خیلی بیشتر وقت خانوما توی آشپزخونه میگذشته. اینجا در واقع مهمانسرا و اتاق نشیمن آقایون بوده، چون که آقایون و خانوما توی یک فضا معمولا با هم نمیشستن. اینجا مربوط به آقایون بوده که مسن‌ترینشون اینجا میشسته و کوچیکترین و جوانترین اونجا میشسته. این کمد باز میشه، این میچرخه و مثلا چیزی که آماده کردن و اینجا میبرن سرو میکنن. وظیفه اینم به عهده پسر کوچیکه. حالا یه داستانی اینجا هست در مورد این دستمالا. این دستمالی که اینجاست، در واقع جوانترین دختری که بوده به جوانترین پسری که بوده ابراز علاقه‌شو اینجوری نشون میداده که این دستمال رو میذاشته اینجا زیر ظرف، حالا یواشکی از دور از چشم بقیه و مادرش. اگر که این پسر وقتی میمده غذا رو برداره که سرو کنه، دستمال رو هم بر میداشته برای خودش، نشون میداده که اون هم بهش علاقه داره. ولی اگه دستمال رو میذاشت و اصلا برای خودش نمی آورده، یعنی اینکه خب علاقه ای نداره بهش. اینجا اتاق نشیمن ورژن زنونشه که اینجا دیگه بزرگ و کوچیک خیلی تعریفی نداره و خانوما با بچه هاشون همه اینجا میشستن و این که معمولا اینجا داستان میگفتن برای بچه ها، از افسانه ها میگفتن، داستان تعریف میکردن، مخصوصا وقتی که مهمون بوده توی اون یکی اتاق، برای که بچه‌ها ساکت باشن داستان تعریف می‌کرد. کاراگوز و حاجیباد دو تا شخصیت عروسکی خیلی معروف تو تئاترهای سایه ترکیه هستن که این تئاترها در قهوه‌خونه‌ها و مکان‌های عمومی اجرا می‌شده. کاراگوز شخصیت ساده و خوشبین و شوخ و حاجیباد شخصیت دانا و متفکر نمایشه و داستان‌ها و مکالمات این دو نفر در مورد موضوعات مختلف اجتماعی، سیاسی و مسائل روز بوده که با زبان طنز و گاهی هم نیشدار بیان می‌شده. این نمایش‌ها یه نقال هم داشته که داستان‌ها رو هدایت می‌کرده. خب اینا وسایلیه که باهاش کاغذی ابروباد رو درست می‌کنن. فکر کنم بهش میگن ابرو. معمولاً رنگا طبیعیه. حالا من لباس پوشیدم که امتحان کنم. Like this. For the base of the painting. Like this. You're such a pro. check. این مهرها هر کدوم نماد یه چیزیه. مثلا این درخت زندگیه و این برای من خیلی جالب بود. این در واقع نماد قدرت زن و البته باروریه. اینجوری بوده که قدیما خب روشو نمیشده بگن که من حاملم و وقتی یه زنی حامله میشده با این طرح فرش میبافته و فرشی که با این طرح میبافته وقتی نشون میداده مشخص بوده که خب من حاملم و این خیلی برام بامزه و جالب بود که گفتن این رنگ هم همه طبیعیه. طرحی که من زدم برای ابروبادم داره خوش میشه. اینم کیفمه که خیلی دوستش دارم واقعا و اینکه بریم برای جای بعد. اینجا واقعا لذت بردم از دیدنش و اینکه به نظرم یکی از جاهاییه که اگه بیاین آنکارا حتما باید ببینید. من یهو شارژ شدم، گفتم بیام یه چیزی بخورم که تلف نشم و بعد برم یه سری جای دیگر رو ببینم. دیگه دارم واقعا خودم رو با سوپ مخصوصا مرجومک خفه میکنم تو این سفر. فکر کنم انقدر که من تو این سفر سوپ خوردم هیچ وقت تو زندگیم نخوردم، ولی نمیدونم چرا انقدر بهم میچسبه. الان دارم میرم یه موزه‌ای که در واقع زندان بوده. من رسیدم، احتمالاً مثلا باغ موزه قصر ما، چون حالت یه پارک و باغی هم هست که بازه و مردم میان، احتمالاً یه همچین حالتی داره. زندان اولوجانلار که الان به موزه تبدیل شده در سال 1925 و با معماری آلمانی ساخته شد و تا سال 2006 هم فعال بود. افراد مشهور زیادی توی زندان محبوس بودن، مثل خیلی از خبرنگارها، نویسنده‌ها، شاعرها و حتی سیاستمدارا.
موزه بخش‌های مختلفی داره، مثل سالن‌های عمومی انفرادی، کارگاه‌ها، کتابخونه، بیمارستان، فضاهای اداری و فضاهای بهداشتی. احتمالاً برم سمت قلعه چون اونجا رو خیلی خوشم میاد. برم اونجا اگه کافه چیزی باشه بشینم و دیگه از ساعتهای آخر در آرامش لذت ببرم و بعدش بعد برم هاستل کولم و بردارم و یه چیزی بخورم. میخوام آخرین اسکندر کبابم بخورم و راهی فرودگاه بشم که احتمالا اونم بعد برم جایی که اتوبوسای هواش مال خود فرودگاهه با اونا برم، چون راههای دیگه خیلی سخت‌تر و طولانی تره. اینجوری مثلا با یه اتوبوس یا حتی یه 20 دقیقه پیاده به ایستگاهشون میرسم و مستقیم میرم توی خود فرودگاه. داشتم تمرین میکردم قلعه رو نیام بالا، ولی الان که اومدم خیلی راضیم. یعنی این منظره فوق‌العاده است. دیگه کم کم بازدید تمام، مجبورم که برگردم سمت هاستل که یه چیزی بخورم و برم. واقعا بعد از 1 ماه خیلی سخته. خدا حافظی قلعه زیبا و محله زیبا. فکر کنم این مسیری که داده برای رسیدن به اتوبوس از حمامونو رد میشه. من حمامونو رو خیلی دوست دارم. اول قلعه بعدم حمامونو. من دیدم اینجا در اومدم، اون جلوی ایستگاه اتوبوسه. بعد من این پایین یه بار سوپ خورده بودم، خیلی خوشمزه بود. و دیگه میدونین که من چقدر توی ترکیه سوپ خوردم. دیدم که آخرین سوپ هم دوست دارم برم دوباره اینجا بخورم. در نتیجه فعلا مقصد رو عوض میکنم به سوپ. اینجا هم خیلی باصفا شده توی بارون، اصلا عالیه. من و سوپم و کاپشن که داره خشک میشه و یعنی بارونای ترکیه کلا با من مشکل دارن. قشنگ خاطرات فتیه داره برام زنده میشه. کاپشنم و بارونیم، کفشام هم یکم حالا خیس شده بود. الان پام رفت توی یه گودال آب، خیس، سرد، شلپ دست گلش درد نکنه. اصلا من داشتم از فکر این که بدون اسکندر برگردم دیوونه میشدم. خب دیگه لحظات آخره کوله رو جمع میکنم و تمام.
خب من رسیدم اینجا که بارو میگیره و بعدم میریم میشیم و ساعت به ساعت، یعنی الان من 7 رو میخوام برم، همینطور یه ساعت هستش که مستقیم میبره فرودگاه. ساعت 8:10 3 ساعت زودتر رسیدم. فکر کنم خیلی دور بینم کثیفه ولی نمیتونم، هم دستم پره. بالاخره رسیدم فرودگاه، فکر کنم اسم بوقای هم اسمیه.